در این قسمت از ماجراهای فاطمه و جباری تقدیم میکنیم. اگر من نخواهم به دانشگاه بروم چه گزینه‌هایی دارم؟ سلام. به این ویدیو که توسط کمیته ایالات متحده برای پناهندگان و مهاجرین ارائه شده است خوش آمدید. امروز در مورد یک موضوع بسیار مهم صحبت خواهیم کرد. اگر شما نخواهید به دانشگاه بروید گزینه‌های شما چیست؟ نگران نباشید. شما می توانید مسیرهای زیادی را برای داشتن یک آینده موفق و به دست آوردن اهدافتان دنبال کنید، حتی اگر تصمیم بگیرید که کالج برای شما مناسب نیست. قبل از اینکه ما شروع کنیم باید داشته باشید که تمام کارگران بدون در نظر داشت وضعیت مهاجرت در محل کار حقوق معین دارند. اما مهم است که بدانیم کار کردن بدون اجازه قانونی می تواند منجر به پیامدهای منفی برای قضیه مهاجرت شما گردد. اگر شما در مورد کار کردن بر اساس وضعیت مهاجرتتان سوال دارید یا اینکه چگونه کار کردن ممکن وضعیت مهاجرتتان را متاثر سازد، مهم است که قبل از تصمیم گیری در مورد استخدام از یک وکیل واجد شرایط مهاجرت یا نماینده قانونی معتبر مشوره بگیرید. با ما بپیوندید زمانی که ما با کارلوس، باپتیست، سوفیا، می، روحان، بیسن و خوزه لوئیس ملاقات میکنیم، کسانی که بعد از مکتب مسیرهای مختلف را انتخاب کردند. نخست بیایید داستان کارلوس را بشنویم. کارلوس تصمیم گرفت که او نمیخواهد یک کالج سنتی برود. در عوض او در یک مرکز تحصیلی حرفه ثبت نام کرد. آنجا او مهارت‌های مشخص را برای برقی شدن یاد گرفت. بعد از چند سال یادگیری، تئوری و تمرین، کارلوس شروع به کار کرد و حالا یک مسلک ثابت دارد. مراکز تحصیلی حرفه برنامه‌های مانند تجارتی، مکانیک، نلدوانی و موارد دیگر را ارائه می‌دهند. اگر شما دوست دارید با دستهایتان کار کنید و مهارت‌های مشخص را یاد بگیرید، این مراکز تحصیلی یک گزینه عالی است. وظایف سطح ابتدایی معمولاً بین 40,000 تا 55,000 دلار درآمد دارند، در حالی که تاجران با تجربه مخصوصاً نلدوانی و برق می توانند 70,000 دلار بیش از 90,000 دلار به دست بیاورند. حالا بیایید به باپتیست برویم. باپتیست همیشه به آشپزی علاقه داشت. با این خاطر او تصمیم گرفت تا در یک پروگرام آموزش مسلکی در بخش آشپزی ثبت نام کند و در جریان چند سال او یک سرآشپز در یک رستوران محلی شد. برنامه‌های آموزشی حرفه‌ای کوتاه‌تر است و به شما اجازه می‌دهد تا به سرعت در رشته‌ای که انتخاب می‌کنید کار را شروع کنید. برنامه‌های حرفه‌ای چند نوع است. به عنوان مثال، اگر شما به مراقبت‌های صحی علاقه‌مند هستید، برنامه‌های برای تکنیک‌کاران رادیولوژی، همکاران دندان، پارامدیک‌ها یا نرس‌ها وجود دارد. اگر شما به زیبایی و مراقبت شخصی علاقه دارید، برنامه‌های برای سلمانی، آرایش و زیبایی شناسی وجود دارد. وظایف سطح ابتدایی در این رشته ها معمولاً سالانه بین 31,000 دلار تا 50,000 دلار درآمد به دست می آورد، در حالی که افراد مسلکی با تجربه مخصوصاً در رادیولوژی، نرسینگ یا زیبایی شناسی پیشرفته می توانند سالانه 70,000 دلار تا بیشتر از 100,000 دلار به دست بیاورند. این داستان سوفیا است. سوفیا تصمیم گرفت که با اردو یا بخش نظامی بپیونده. از طریق این گزینه او آموزش یک مسلک ثابت و حمایت را برای ادامه تحصیل خود دریافت کرد. اگر او تصمیم بگیرد که در آینده چیزی دیگر بخواهد. بر علاوه سوفیا مهارت‌های انضباط، کار گروپی و رهبری را توصیه داد که با او در زندگی شخصی و مسلکیش کمک کند. بسیاری از موقعیت‌های نظامی معاش اساسی را از تقریباً 27,800 دلار تا 48,000 دلار در سال ارائه می‌دهند. زمانی که کمک هزینه‌های مانند خانه و منابع اساسی شامل گردد، به حدود 35,000 دلار تا 50,000 دلار افزایش می‌یابد که افزایش‌های بیشتر آن بر رتبه تخصص و سال‌های خدمات مرتبط است. باید داشته باشید که برای درخواست دادن به اردو یا بخش نظامی، شما باید تابع یا دارای اقامه دائمی ایالات متحده باشید. شما همچنان نیاز دارید تا بدانید که چگونه به انگلیسی صحبت کنید، بنویسید و بخوانید. حالا بیایید ببینیم که می چه تصمیم گرفت. می مطمئن نبود که او چه می‌خواهد انجام دهد. به این خاطر او من حیث یک شاگرد در یک کمپانی محلی وظیفه گرفت. در جریان کار او مهارت‌های جدید زیادی را یاد گرفت و علاقه خود را به طراحی گرافیک کشف کرد. بسیاری از کارفرمایان برنامه‌های شاگردی را ارائه می‌دهند، جایی که شما می‌توانید در جریان کار آموزش دریافت کنید. به شما اجازه می‌دهد تا در عین زمان پول به دست بیاورید و یاد بگیرید. معاش اوسط برای یک کارآموزی به پروگرام بستگی دارد. در ضمن روحان چیزی متفاوت را انتخاب کرد. روحان همیشه خواب داشتن تجارت خود را میدید. به این خاطر او تصمیم گرفت که یک کارآفرین شود. او شروع به فروش صنایع دستی خود به صورت آنلاین کرد و به مرور زمان فروشگاه خود را باز کرد. اگر شما یک رویا یا
یک نظریه تجارتی دارید، کارآفرین شدن می تواند یک گزینه هیجان انگیز باشد. بعضی از کارآفرینان در ابتدا کم به دست می آورند، مگر به مرور زمان آنها می توانند تجارت خود را رشد داده و درآمد خود را افزایش دهند. گزینه جالب دیگر گزینه بیسن است. او یک زن جوان بود که علاقه به رفتن به دانشگاه نداشت، مگر او به تکنولوژی علاقه‌مند بود. او تصمیم گرفت تا یک تصدیقنامه در تکنولوژی معلوماتی به دست بیاورد تا در بخش امنیت سایبری کار کند. برای انجام این کار او در یک برنامه تصدیقنامه تخصصی که معمولا به عنوان بوتکمپ یاد می شود ثبت نام کرد، جایی که او یاد گرفت که برای محافظت از سیستم ها و شبکه های کامپیوتر چی نیاز است. بر علاوه بیسن تحصیلات خود را با کورس های آنلاین در مورد وسایل و گرایش‌های جدید در بخش امنیت سایبری با استفاده از پلتفرم‌های دیجیتالی تکمیل کرد. این کار به او کمک کرد تا از خانه‌اش و به راحتی یاد بگیرد. با لطف تصدیقنامه و یادگیری خودی آنلاین او، بیسن اندکی پس از تکمیل آموزش خود در یک شرکت تکنولوژی وظیفه پیدا کرد. وظایف سطح ابتدایی در بخش امنیت سایبری معمولاً از $60,000 تا $75,000 شروع می شود، در حالی که افراد مسلکی با تجربه می توانند با در نظر داشت تخصص و موقعیتشان $100,000 یا بیشتر به دست بیاورند. بالاخره بیایید ببینید که جوز لوئیس چی کرد. جوز لوئیس نمی‌دانست که او در مورد چه چیزی علاقه‌مند است و نمی‌خواست که اگر او مطمئن نبود که آیا آن را دوست دارد یا خیر، روی یک پروگرام پول هزینه کند. جوز لوئیس تصمیم گرفت که 1 سال فاصله بگیرد، جایی که او به عنوان یک رضاکار در مکان‌های مختلف سفر و کار خواهد کرد تا تجربه به دست بیاورد و ارتباط برقرار کند. این همچنان به جوز لوئیس یک نظریه بهتر در مورد این که او می‌خواهد چه مطالعه کند و نوع کار را که او می‌خواهد در آینده انجام دهد خواهد داد. به یاد داشته باشید راه واحدی برای موفقیت وجود ندارد و مهم این است که آنچه را که برای شما سبک زندگی، رویاها و اهداف شما مناسب است پیدا کنید. مهمترین چیز این است که به یادگیری و رشد ادامه دهید، چه در محل کار، در یک مرکز تحصیلی، حرفه یا تکنیکی یا هر مسیر دیگری که انتخاب میکنید. همچنان در مورد حقوق و محدودیت‌های کار خود بر اساس وضعیت مهاجرت خود یاد بگیرید و قبل از تصمیم گیری در مورد استخدام با یک وکیل حقوقی مشورت کنید. برای معلومات بیشتر لطفاً کتاب دیجیتالی ما را در بخش معلوماتی آموزشی به نام ابزار مهارت‌های زندگی مشاهده کنید. آموزش برای جوانان. تشکر از توجهتان. ما شما دعوت میکنیم تا مرکز منابع اطفال بدون سرپرست ما را در ucresourcecenter.org و مرکز منابع جوانان پناهنده ما را در refuge-youth.org چک کنید، جایی که ما یک فهرست منابع اجتماعی و یک کتابخانه مجازی داریم که بسیاری از موضوعات مهم مانند مهاجرت قانونی، آموزش، صحت فیزیکی، صحت روانی و موارد دیگر را توضیح می دهد. دفعه بعد می بینیم.